پناه میبریم به خداوند از ابلیس و شیاطین جنی و انسیش و از شر اینکه در مال و اولاد ما شریک شوند. بسم الله خالق و رب کل شیء. خداوندی که همه چیز رو خلق کرد و همه چیز رو ربوبیت می کند. در مباحث شابلون فهم هستیم. یک نظامساز تعداد زیادی شابلون فهم باید در کیف ابزارش وجود داشته باشه. این جلسه به هستی شناسی خواهیم پرداخت. فلسفه غرب 4 حوزه اصلی داره. خلاصه دانش چند هزار ساله علما و فیلسوفان و حکما رو در یک جدول میخوام خلاصه کنم و خدمتتون ارائه بدم. نظام شناس کلشناسه، باید به کل مشرف بشه. همه پدیده ها رو باید در یک جدول دسته‌بندی بکنه و همه عناصر هستی رو باید بتونه جانمایی بکنه، در جای صحیح خودش ببیند و از اونها استفاده بکنه. خب سنگ، چوب، آهن، خونه، ابزار، آسفالت، سیمان، خاک، هر چه را که شما جزو جمادات بخواید در نظر بگیرید. البته مایعات و اقیانوس‌ها، هوا، همه اینها رو هم میتوانیم در دسته جمادات قرار بدیم. جامد نه از حیث اینکه جسم سفتی که شکل خاصی دارد، از حیث اینکه بیجان است و یا عنصر است یا ترکیبی از عناصر. پس همه جامدها، همه مایعها و همه گازها رو ما در این دسته قرار میدیم. همه کهکشانها، همه سیارات، خورشید، همه اینها هم جزء همین دسته هستند. خب دسته بعد همه محصولات کشاورزی، همه گیاهان، همه جلبک‌های اقیانوس‌ها، همه سبزه‌ها و هر چیزی که بتوان آنها را در دسته گیاهان طبقه بندی کرد به عنوان نبات و طبقه دوم از همه هستی اونها رو طبقه بندی میکنیم. 3. همه حیوانات، همه حشرات، همه فیلها، همه موجودات در دریاها، همه پرندگان در آسمان، همه اینها رو ما در دسته حیوانات تلقی میکنیم. ما میخوایم به یک کلشناسی برسیم. همه موجودات خلقت رو یک جایگاه براشون تعریف بکنیم و نسبت اونها با سایر مخلوقات رو به یک اشراف نسبی برسیم. خب بعد از گروه حیوانات ما انسانها رو داریم. انسان رو نمیشه در دسته حیوانات جانمایی کرد. انسانها ویژگی‌های خاصی دارند. همه تعاریف فیلسوفان غرب ابتدا به ساکن با این شروع می شود، با حیوان انگاری انسان شروع می شود. حیوان ناطق، حیوان اجتماعی، حیوان غیر قابل کنترل و انواع حیواناتی که نام بردند. انسان فراتر از حیوان یک جایگاه مخصوص برای خودش قابل تعریف هستش. دارای عقل، دارای هوش، دارای فکر، دارای قوه خاصی هستش که میتواند همه جمادات و همه گیاهان و همه حیوانات رو به تسخیر خودش در بیاره. از همه اونها بالاتره، اشرف مخلوقات. خب 4 تا دسته. یک دسته از موجودات اجنه هستند. اطلاعات زیادی در مورد اینها به ما داده نشده. اطلاعات موثقی که میتونیم به اونها اشاره بکنیم از قرآن کریم هستش. یک سوره به نام اونها در قرآن هست و خدا از اونها یاد کرده و اتفاقاتی که از ابلیس سر زد و صحبت‌هایی که بین خدا و ابلیس رد و بدل شد. همه اینها به ما نشون میده که یک موجود دیگری که غیب از حواس پنجگانه ما هستش وجود داره. خب ما حواس پنجگانمون بینایی، شنوایی
لامسه، بویایی و چشایی. ما تمام دریافتمون از این 5 سنسور اتفاق میفته. خب پدیده های دیگه ای هم در عالم هستن که به این 5 حس در نمیان. آیا باید منکر اونها بشیم؟ اشتباهی که اکسپریمنتال ها انجام میدن اینه. اشتباهی که امپریست ها انجام دادن اینه. پدیده های غیبی رو در حوزه شناخت خودشون نمیارن. قدرت و نیروی اونها رو ندید میگیرن. به همین خاطره که بسیاری از محاسبات اونها اشتباه از آب در میاد. پس طایفه جن و قواعد حاکم بر اون جوامع که اتفاقا مختار هستند و قبل از انسان خلق شدند رو ما همه رو در دسته اجنه طبقه بندی میکنیم. یک طایفه دیگه هستن که ما از اونها اطلاعات زیادی نداریم. ملائک هستن. ملائک جنسشون از نوره. شناخت ما از ملائک به کلمات خداوند محدود میشه. غیب از حواس ما هستند. اما جایگاه های مدیریت عالم رو در ید و قدرت خودشون دارند. مشخصاً میکائیل که حالا اسامی مایکل، مایک و غیره از اون گرفته شده، جبرئیل، اسامی گابریل از اون گرفته شده، ازرائیل و اسرافیل 4 فرشته مقرب و بسیار قدرتمند خدا هستند و الی ماشاءالله ملائکه از نظر نوع و از نظر تعداد مفصل هستند و اینها اراده ای از خودشون ندارند. اینها همچون موجودی که مأمورند و معذور آنچه را که حکم خداوند به اونها داده شده است انجام میدن. برای تقریب به ذهنتون یک مثال میزنم. شما قانون جاذبه رو میدونید. F مساوی است با mg، نیرو مساوی است با جرم ضرب در شتاب جاذبه زمین یا 9.8. حالا با نسبت‌هایی که هست نمیخوام زیاد ریز بشم. این قانون رو یک نفر کشف کرد. حالا دعوایی هم نداریم که ابوریحان اون رو اول کشف کرد یا آقای اسحاق نیوتن. این قانون وجود داره و داره کار میکنه. چه کسی این قانون رو نگه داشته و برقرار نگه داشته؟ این رو میتونید شما کار ملک مربوط به این امر در نظر بگیرید. پس یه پدیده رو چطور میشه شناخت؟ یا به اجزای تشکیل دهندش رو ما بشناسیم، روابط بین اجزا رو بشناسیم، یا نه اگر امکان اون رو نداریم کارکردش رو بشناسیم. اون رو مثل یک باکس بسته، جعبه سیاهی تلقی بکنیم که خروجی های اون رو بسنجیم. در مورد ملائک به همین نسبته. همه قوانین عالم توسط ملائک مدیریت می شوند و نگه داشته می شوند. ذهنیتی که میتونید از ملائک داشته باشید اینه. پس یه دسته از مخلوقات خداوند هم اینها هست. خب فلسفه غرب جن و ملک رو منکرش هست. اما آیا میتوانیم اسمهای فلسفی غرب که در ترانس مدرنیسم به سیتانیسم یا همون شیطانیسم رسیدند منکر این بشیم؟ فرایندی که جامعه اونها و فیلسوفان اونها رو به این جهت سوق داده، به شیطان و ولایت شیطان سوق داده، اونا چیا هستند؟ این همه فیلم سینمایی، این همه سریال در مورد جنود شیطان، در مورد خود شیطان، فرزندان شیطان ساخته میشه. آیا این اتفاقیه؟ این جنبش های شیطان پرستی که در غرب نضج گرفتن و کلیسای شیطان رو تأسیس کردند و یک دین جدید شیطانی رو دارن تولید میکنن، یک سبک زندگی شیطانی رو دارن در جامعه تبلیغ میکنند. راهپیمایی قوم سدوم، راهپیمایی لختی‌ها، انجام مناسک خاص گروه بوهیمین و همه اینها نشون میده که یک نیروهایی دارند اعمال اراده میکنند. یک نیروهایی به غیر از نیروی انسان وجود دارند که اتفاقاً
از برجسته ترین انسان ها عابد اونها هستند، پیرو اونها هستند، اونها رو ولی خودشون گرفتند، تبعیت میکنن از اونها. پس توصیهم اینه شما فریب فیلسوف ها و مدرنیست ها رو نخورید که منکر غیب و عناصر غیبی و شیطان میشن. شما همون آیه قرآن رو مد نظر قرار بدید که در مورد اونها میفرماید ذرهم فی خوضهم یلعبون، یعنی ولشون کن، بذار تو اون فکر و خیال باطلی که هستن بادی بادیشون رو بکنن. ما به عنوان نظامساز باید عناصر فکریمون سر جای خودش باشه، شناختمون از پدیده‌های جهان سر جای خودش باشه. ما جن رو به رسمیت میشناسیم، تأثیر اون و تأثیرات اون رو بر خودمون و بر محیط جامعه و بر روند علم و معرفت و همه چیز میبینیم، حس میکنیم، براش جایگاه قائلیم. در برابر از شرارت هایی که ایجاد میکنن به خداوند پناه میبریم. ما به عنوان نظامساز وظیفمون اینه. مؤمنی که ادعای ایمان کرده الا و لابد باید به همه این دسته ها ایمان داشته باشه. باید ایمان داشته باشه که اجنه وجود دارند و طایفه ای از اونها مسلمانند که در سوره جن از اونها یاد شده و طایفه ای از اونها دشمن انسان هستند، عدو مبین برای انسان هستند، میخوان با خدا کل بندازند. حالا داستان مفصلی داره، اگر شد اون وقایع ازل رو، اون مکالمه و صحبت‌هایی که بین شیطان و خدا در مورد انسان اتفاق افتاد اون رو آنالیز میکنیم، بررسی میکنیم. اما اون چیز که مشخصه، شیطان برای اینکه خودش رو ثابت کنه باید ثابت کنه که انسان لیاقت اشرف مخلوقات بودن رو نداره و همه تلاش و هم غمش اینه. در مورد ملائکه خاص خداوند، خب استکبار جهانی با ابزار رسانه‌ای پرقدرت خودش هالیوود سعی در وارونه نشون دادن این قدرته. ملائکه خداوند بسیار بسیار قدرتمندند که شیطان در مقابل اونها شاید 1,000,000 اونها هم قدرت نداشته باشه. نگاه به این سریالاشون نکنید، نگاه به سریال 4400، سریال سوپرنچرال نکنید، فیلم کنستانتین نکنید که یک ابهت خاصی برای شیطان قائلن و تقدیسش میکنن در فیلم. نه، اصلا اینطوری نیست. شیطان یک موجود مختاری بود که بنا به قولی 6000 سال عبادت کرد و چون دچار عجب بود، تکبر، حسد و طمع شد، سقوط کرد، هبوط کرد و رو به جهنم بود و ملائکه خداوند این شیطان رو قرار بود ببرن جهنم که یک مکری به کار برد و گفتش که به من فرصت بده تا بهت ثابت بکنم که انسان‌ها لیاقت اینقدر مایه گذاشتن توسط تو رو ندارند، لیاقت این که به اونها سجده بشه ندارند. توجه کردید؟ و با این مکر بود که خداوند به او فرصت الایام و وقت معلوم رو میده تا روز مشخصی که خودش میدونه کی هست و میگه برو ثابت کن. وگرنه شیطان در مشت خداست. شیطان همه وجودش و هستیش رو از خدا گرفته، اصلا قابل مقایسه با قدرت خداوند نیست. این چیز که در افسانه‌های یونان از پرومته ساختن به عنوان نماینده ابلیس و کسی که رفت نور آگاهی رو از زئوس خدای خدایان، حالا اون مهملاتی که میبافند، یعنی از خدا رفته نور آگاهی رو دزدیده و آورده داده به بشر و بابت اینم رفته در کوههای قفقاز زندانی شده و هر روز و هر ساعت یک کرکس جگر او را در حال پاره پاره کردن دارد. این داستانا رو بریزید دور. ابلیس خیلی کوچکتر و حقیرتر و ضعیفتر از اونی هستش در برابر حتی ملائکه خدا، چه برسه به خداوند. گفتم که یک نظامساز باید اندازه ها رو بشناسه. اندازه قدرت شیطان چقدره؟
اندازه تاثیرگذاری طایفه جن چقدره، اندازه تاثیرگذاری طایفه گروه ملائک چقدره، اندازه و قدرت خداوند چقدره. تا حدودی میشه این اندازه ها رو در مورد قدرت خدا خب ذهن ما جواب نمیده، اما همین که بدونیم قدرت خدا از همه گروه های دیگر برتر است و بزرگتر است فعلا کفایت میکنه. پس ما یک شابلون فهم کلی دستمون رو گرفت. جهان رو ما اینطوری میبینیم و اینطوری میشناسیم. اقیانوس آرام با اون عظمتش و پهناوریش، کوه دماوند با اون ارتفاعش، اصلا کهکشان راه شیری با اون همه عظمتش، جهان است همه رو جزو دسته جمادات و بدون اختیار دسته‌بندی میکنیم. همه گیاهان یک طبقه بالاتر از جمادات، نور حیاتی به اندازه خودشون، مثلا به اندازه یک چراغ قوه نور حیات دارن. همه حیوانات به اندازه مثلا یک چراغ 100 وات نور حیات دارن. همه حیوانات و جانداران متحرک رو در دسته حیوانات جایگذاری میکنیم. بله امکان شاخه شاخه کردنش هست، طبقه بندی هست، ولی همش بعد از این مرحله اتفاق باید بیفته، نه قبل از این مرحله. دسته اجنه، دسته ملائک، دسته انسان ها. حالا جایگاه انسان این وسط کجاست؟ انسان هم میتونه جامد باشه، هم میتونه نبات باشه، هم میتونه حیوان باشه، هم میتونه جن باشه، هم میتونه ملک باشه، هم میتواند پران از ملک شود. انسان هیچ کدوم این جایگاه ها نیست. جایگاهش متغیر بسته به اختیار خودش. انسان تنها موجودی است و مخلوقی است که خداوند وقتی او را خلق کرد به خودش تبریک گفت فتبارک الله احسن الخالقین. برای همین یک نظامساز مؤمن انقلابی دنبال جهانگشایی نیست، دنبال این که بره همه جغرافیای زمین رو در چنگ و چنبره خودش بگیره نیست. اشتباهی که همه سلاطین کردند. دنبال این که بره همه دریاها، همه خاکها و سرزمینها، اصلا بگو همه کرات دیگر، همه کهکشان راه شیری رو در اختیار ید خودش بگیره. جوان مؤمن انقلابی اصلا دنبال این چیزا نیست. این پدیده ها میلیاردها سال قبل به وجود اومدن و میلیاردها سال دیگه هم شاید وجود داشته باشند الی وقت یوم معلوم. کی میدونه؟ روزی که خدا خودش تشخیص بده همه چیز رو نابود کنه. ما فرصتمون به اندازه یک پلک به هم زدن تو این فرایند. اومدیم اینجا باید چند تا کلمه‌ای که بهمون گفته شده رو اعلام بکنیم، اسماء خدا رو، ظهور و بروز عینیش رو انجام بدیم و خدا حافظ. همین. بیشتر از این از خودتون انتظار نداشته باشید. ما رو چه به مالکیت زمین، ما رو چه به ادعای مالکیت جهان و کهکشان‌ها و خب از بحث دور نشیم. بحث ما، محور بحث ما شابلون‌های فهم در نظام‌سازی است. شابلونی که خدمتتون عرض کردم در فلسفه غرب روند دیگه‌ای رو طی کرده. اونها به جای خلقت میگن طبیعت، برای اینکه نقش خالق، نقش خدا رو فروکاست کنن، بپوشونن، کفران کنن، کافر بشن بهش میگن طبیعت، فوزیس و تنه درخت فلسفه هستش. مباحث شاخه های علوم و اینا همه روی این تنه سوار شده و بالا آمده. همه هنرهاشون که برگ‌های درخت فلسفه هستن روی این تنه استوار شده. باطل خلاصش. ما تقسیم بندی و شابلون فهمی مورد قبولمون هست که عرض کردم خدمتتون. توصیفات فلسفه غرب رو کنار بذارید. ما اصلا نمیخوایم وارد دعواهای نظری بشیم. ما یه شناخت کلی از پدیده ها میخوایم به دست بیاریم. این اون شناخت کلی رو به ما میده، جایگاه پدیده ها رو به ما میگه، جایگاه عناصر رو، ارتباط بین اونها رو به ما میگه و ما نظامی که میخوایم بسازیم حالا ربط و ارتباط اینها رو برقرار میکنیم. خب ما از پدیده های خلقی به تعداد زیادی مثال داریم. هر چیزی که با چشممون دیده میشه، هر آنچه را که با گوشمون شنیده میشه، هر آنچه را که با دستمون قابل لمس است،
هر آنچه را که با بینیمون میتوانیم حسش کنیم، بویایی و همینطور چشایی، قوه چشایی، همه این پدیده ها پدیده های خلقی هستند. اما من یه سری مثال دیگه برای شما میزنم و میخوام از شما که اینها رو دسته‌بندی بکنید در این جدول هستی شناسی که خدمتتون عرض کردم. عقل کجای این جدول است؟ فکر کجای این جدول است؟ افکار مثبت، افکار منفی، صداقت، ایمان، محبت، مودت، خیانت، نفاق کجای این جدول قرار میگیرند؟ امانتداری، حکمت، این همه رشته‌های دانشگاهی، این همه کتاب، این همه علوم، این همه فیلم‌ها و سریال‌ها، اینها که ساخته و پرداخته ذهن انسان هاست و از اختیارات انسان ها سرچشمه میگیرن، اینها کجای این جدول قرار دارند؟ این سوال رو تو ذهنتون داشته باشید، انشالله در جلسه آینده بهش خواهیم پرداخت. در جدول تمایز خلق از جعل، عالم خلق از عالم جعل، شابلون فهم بسیار مهمی است. خدایا شابلون‌های فهم درست رو رزق ما کن و از اون بالاتر توان شکرگزاری بابت اون نعمات رو هم نصیب ما کن. در امان.